موافق دارد و مدعی اساسی است. اکنون با رسمی تقدیم جایزه ها در بخش مردان در میان سنگین وزن ها تماشا میکنیم، جایی که پرچم سرنگ تاجیکستان هم پرافشان خواهد شد و افتخار مدال نقره تیمور رحیموف. و نایب پرزیدنت فدراسیون جهانی جودو این هم لازلو توت از مجارستان مدال ها را و غالبان سنگین وزن ها تقدیم خواهد کرد. ورزشم که گیلا زالیشویلی ورزشگر گرجستان مدال برنجی گرفت. تاتسورو سایتو از ژاپن مدال برنجی دوم رو به گردن آورد. و همکنون ورزشکار شماره یک دنیا تیمور رحیموف ورزشگر ناماشنای تاجیک مدال نقره را به گردن می آورد و 1650 امتیاز هم از این رقابت ها به دست می آورد. اما مارچی پومالاینن ورزشگر فنلاندیا که در طول روز بسیار آماده به نظر می رسید در فینال بر تیمور رحیموف دست بالایی را داشت و مدال طلا نصیب شد. در تصویر آهسته تصویر نزدیک تیمور رحیموف را به نمایش نگذاشت کارگردان. و ببینیم چگونه همون اصول معمولی سر شانه اینجا ورودی بسیار با موقعش باعث شد برای ورزشگر فنلاندیا که انا همین عملی که صورت گرفت، همین کاری که کرد با یک امتیازی وزری تبدیل شود. تیمور رحیموف 3 مراتب در با این ورزشگر پیروز شده بود. اما ببینید طالع چگونه است دوستان عزیز که از آن گریخته نمیشه. بختی ورزشی همینجا نقش دارد. اکنون سرود ملی فنلاندیا با افتخار پیروزی مارتی پومالاینن. با همین ترتیب دوستان عزیز یکی از موفق ترین مسابقات ستاره های جودو یا ماسترز که تیم ملی جودوی تاجیکستان در آن با 2 نشان نقره سرفراز می شود. این دستاورد تا این مدت در صحفه ورزش جودوی کشور نبود و درخشندگی ورزشگران جودوی تاجیک را در صحنه رقابت ها بعد از قدوم مبارک رئیس فدراسیون خیرتمند جودوی تاجیکستان اسماعیل محمد ظاهر بیشتر مشاهده میکنیم دوستان عزیز و این مبارک است و امیدوار هستیم که در رقابت های بعدی طلایی و درخشان بمانند ورزشگران تاجیک. امروز با این طلا خیلی هم تیمور رحیموف و هم بهروز خواجه‌زاده نزدیک بودند و حضور آنها باعث شد دوستان عزیز میان کشورهای اشتراک داشته که خیلی زیاد بودند. تصور کنید از 419 کشور دنیا که در اینجا اشتراک داشتند با 2 نشان نقره تاجیکستان در زینه 11 است. فقط 10 کشوری که مدال طلا گرفتند آنها از تاجیکستان بالا هستند. اگر تاجیکستان 1 طلا میگرفت در اینجا در زینه
ҳафтум баъд аз узбекистон мешуд. ба ҳар ҳол ҷопон бо 4 тилло дар зинаи аввал, фаронса бо 2 тилло дар зинаи дуюм, гурҷистон бо 1 тилло, 1 нуқра ва 4 биринҷӣ дар зинаи сеюм аст. Тоҷикистон ончунон ки мебинем дар зинаи 11ум қарор дорад бо 2 ҷои панҷум ва 2 ҷои дуюм, 2 нишони